سالیانی دور نزدیک دژ سپید سهراب با لشکر توران به ایران رسید. همه رو گرفت و کرلت و پار و اسیر، هر کی که گنده بود حتی حجیر. داورید مثل فشنگ که شنید رفتش به جنگ، جنگیدن و جنگیدن از مردن نترسیدن، ولی از بخت بد مثل حجیر گردآفرید هم شد اسیر. کلا خود گردآفرید و سهراب برداشت و فکر کرد میبینه خواب. موهای بلند گردآفرید از زیر کلا خود اومد پدید، چشمش که وزن و دو ابر و کمان، تو گفتی همی بشکفت هر زمان. آخ آخ ابر و کمان، ابر و کمان، ابر و کمان. دیگه دیره الان تو چنگمی، به بقیه بگو یار قشنگمی. گردآفرید بعدش اومد با خودش گفت باید خرش کنم. کنون لشکر و دژ به فرمان توست، نباید گه آشتی جنگ جست. ز گفتار او مبتلا شد دلش، برافروخت و کنج بلا شد دلش. به همین سادگی فریب خورد گردآفرید دل سهراب و برد. رفتن به سمت دژ سپید، بدو بدو در دژو وا کن. تک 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 تو بدو بدو در دژو وا کن. تک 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 گردآفرید رفت توی دژتون، بستن در و روی سهراب گردآفرید رفت بالای دژ، سهراب خیلی برخور بهش. بخندید او را به افسوس گفت، به ترکان ز ایران نیابند جفت. یهو سهراب خیلی پرشتاب، دیوار دژ رو کردش خراب. نمیدونست این کارا نمیده جواب. ای بابا شب سهراب شد بی خیال دژ، رفت تا فردا بیاد بکنلش. رفتن شبونه مردم از دژ، گردآفرید نازش از دژ. سهراب سهراب گول خوردی، گول خیلی ناجور خوردی.